مشكلة؟ یا همین کار میگه که بسیر کنه آره همون کاری که بسیر اینه چی؟ قربونت یه چه حرفیه دست در نکنه نه قربونت دوری پاتست نوری دوری قند برسی دار اینجا نمو آوردم آفرین این کیه؟ ماما اینجوریه؟ خودمون بهترین بیا دوستا پایش خودمون بهترین نرس بیشتر که هم حرف بزنیم نه وکیل زنگ کرده گفت فعلا هونه بدش اگر دادگاه به نتیجه رسی خب بعد هونه دوباره پس اگه به نتیجه هم نرسی دقیقا دوباره تدوی نونم چی کنم نزد بابا برم تیه وکیلیه نونو کنچه با هونه نبیدیش هونه نبودش احساس کنم این وکیلم یه ریگی میکفشش هستن با ای که مثلا ما رفیم نشونش دایم گمی اتفاق البسته نونم چی کنم اصلا اینقدر بستم خورده اینقدر ناراحتم بیشتر سی همی هم مریضا بیام نونم چی کنم پیچه با ناراحتی درست نه ناراحتی چه درستی بود؟ هر چی که بود چشک روی عمر خود تعیین کنی با اینو روی متوسطی خسته دوست دارم برم یه جایی که هیچ که ندارم فقط خون دورم واقعا بریدم نایده که کسی فله بام سرطان شد بوشو سر میزنی نه همه شبه نه باشه لازم این کنم هیچ شیطونی کنه و هیچ چیزی رو دست ما سیمان مارتا دون بالا ما چو ماما ممنونستم
یکی بخوریم فاطمه اما که اون روز درستش یه بره عروسی؟ نه بکنم عروسی درست کنم اونم بسی یا نه بابا خسته ای؟ خیلی بس. یه دوش بگیر بس همه خیلی لبود من یه دوشم گرودم ولی بازم لب خسته. هر وقت که منطقه خیابانی کلا بدنم خسته نانم حاجه. هوای سنگین شیرت. بابا بابا جون. میگم وکیل درامه گو مونت به سالی گل موبایل سایبان به نظرت وکیل عوض نکنه؟ نه چی بود میشه سایبان. نه درامه گو دوره کار اشتباهی که دوباره قبول کردی تو نما اصلا دوباره قبول کردی نه میخوایی اونا با هم برن پیش بینیم اگه چه حرف حسابش شدن اگه بینی یه وقت بیا شامو موقعی که باید تجربه داشته من تجربه نارم تو بیا باش حرف بزن شاید نزد دهنشه بفهمی شاید اصلا بخوا بیشتر ومپیر بستونه هداره توی کنه این کار میکنه ها اگه هم احساس کردی مثلا درامه هم دقیق نگو مثلا رونه نبه گو بریم گفترتون بورین 4 تا ریسپی بورین کار محلی جمع کنین تو با این کاری که کردی و دوباره برداشتی آوردی خود حالا ما فیلم هم نشونش نمون که گم ساریبان خوش دوباره آوردم ایگو نه این مدرکی نیوگو که ساریبان این کرده نونم این وکیل خواه سر شیره بمارده باشه بیاتر برنگیش بعدم واسه چه ارگی هم باید به تابی سفی برم نونم بخدا اصلا نونم چه کنم خود فکر ما چه زحمتی کشن تا همین نونه نترسان بسنم برم چه اینو اونو بردار بانی اینو بگیر ببین اینجا هست برای دخترم بیا ببینیم چی داره تو کیفش همه چیز داره بیا تو ببینم نگاهشون کن وای لنو مامان ببین برسه یه اما اپراتور ببین دخترم یه عالمه موگیر داره یکی دیگه شو بفرمایید وای مامان نگاه چقدر موگیر داری خیلی موگیر داره دختره خوشگله؟ بگو نخه قرقره بگو قرقره حتی قرقره تو کیفت چی میخواد مامان؟ کدومشو دوست داری ببندم به موهات؟ دوست داری برم کتاب داستاناتو بیارم برات بخونم؟ با هم نقاشی بکشیم؟ باش تو ماشینه؟ الان ما میدیم موهاتو ببندم؟ آره؟ با برس خودت با برس خودت بیا نه ببین بیا با قاشق عزیزم قاشق برای لنا نمیزنم دهنه لنا به خودت میخوری بلدی بخوری ماکم بیا بخوره ماکم میخوای بیا بخوره بچه ما بخوری با برس خودت من با برس خودشون نکردم با ایت هلا یم هلا یم باجون هلا یم برقا رو روشن کنم باجون هلا یم بابا جون بگو بابا جون ها بیا اوه رنگین چه خوشگله کی بهتر چی؟ مادرم اجازه میدی درشون اجازه میدم فقط قشنگ درشون بیار باشه آره بعد با هم دیگه نقاشی میکشیم اینا برای کی گرفتی؟ اوه چرا دفتر اینا مال تو خوشگله مامان
اینم کشیدی؟ لیلا جون یک لقمه غذا بخور نه همه باز کن غذا بخور قشنگ بخور آوردن باش چشم میارم عزیزم بیارم برای دخترم غذا بخوره رانی هم دارم برات لیلا رانی خوری دفتر نقاشی دخترم اجازه نداده؟ چرا اجازه ندم مامان؟ به کی اجازه ندم؟ نقاشی قربونت. دخترم رانی داره مامانی رانی داره؟ آره کی برات گرفت؟ کی؟ الو باباچ رفت کار کنه پول بره برای لینا اول لینا خانوم غذاشو بخوره بگو خب بعد با دفتر نقاشیاش بازی کنه باشه؟ میخوای داستان براتم بخونم؟ زشت و زیبا رو بخونم؟ بچه پری دریایی ملکه برف کدومشو دوست داری برات بخونم؟ زشت و زیبا رو بخونم باشه؟ زشت و زیبا رو برای دخترم میخونم ولی اول غذاتو بخور قربونت نه بخون دختر من غذاش هم میخواد باش. نمیشه؟ نه نمیشه مامان کسی میکنه دفتراشو باش غذاشو بخور دخترم باش نشون ماما دیدی یخچال خوابه بود؟ ولی یخچال خوابه بود؟ نه اینجا؟ ولی یخچال خوابه بود؟ دیدی؟ دیدی شما کالی نه؟ دیدی شما؟ تا برم یه مال خودم که اینی بیارم ماما برم که رنگاتو بذارم مداداتو میذارم تو این بگو خب بعد هر وقت که خواستی استفاده کنی از اینا یه دونه بردار دوباره میذاری رو جاش باشه تا یه میز خوشگلم برای دخترم بخرم 12 تا باهر نظر تو قربون تو شد یه چندی مارجی که چی بی مال بازی بیوسته چشون کی؟ نه باید جوری بخوری نه یخ نداره نه ماما سرباز سرباز خوشمزه سرما بخوری اگه یخ بخوری سرما بخوری بله خوشمزه ماکان گفت اگه غذا لینا نمیخوره با امیر رانی بیا بده به من بخورم تو میخوری یا بدم به ماکان لینا چیه پاره کنم نه باید اول بخوری بعد که خوردیش بعدا برای پاره ببهی کشیدم خودت ببری برزن اینجا لینا اینجا برزن بیا مامان اینه بده مامانی بخوره آفرین دست دهنک یه لقمه غذا یه لقمه رانی یه لقمه غذا میخوام باهات صحبت کنم مامان میره و میاد بعد دخترش رو میبره پیش عمه فرشته با عمه فرشته بعد بازی کنیم باشه
برای همون کاری که دوست داری اینه چی؟ سلام پسرم. خوبی؟ قربونه، چه خبر؟ مادرم خیلی تشکر کرد ازت. مامانه؟ آره. عزیزم پیدا چی کنی؟ گفت برم دنبالت بگردم بیارم خونه. خیلی دنبالم گشتی؟ عزیزم پیدام نکردی؟ نه. اصلا بیام پایین اصلا بوست کنم اینو من کوری بیتم. چی کنی حالا؟ خوبی عزیزم؟ خداد بشو. داشتی اسفند میکردی؟ چه بوی خوبی هم داره. بیا توصیف کنم. بیا. فقط کارت همینه؟ با کی زندگی کنی؟ فقط با ننت زندگی کنی؟ الان خونتون پولونه؟ همونی که مو کوچه پیادت کنی یا بالاتره؟ نه بچه اذیتت نکرده؟ خدا را مدرسه نیستیش میره مدرسه؟ یه سر کار؟ نداد بشو معمدن نیمه ده گرفتار رو بیام نترستم دنبالت میگردم. الان خونتونه نشونم مایدی که بینیم پوله نه؟ خب یه با هم بره؟ خب باشه کمی وسیلیت رو اشکال ناره زغاله کدریزان؟ زغاله کدریزان؟ صادق بی؟ عزیزم دوست داری برم بستنی بخوریم با هم؟ دونستیم یه دختری شبیه تو دارم البته خیلی کوچیک ترتونه اشکال نداره عزیزم بی زحمت به این شیرینیه به من برسه دو تا بینه الو علی سلام خوبی؟
میره ناسی برم دوباره اسم رو ثبت نام کنم واسه بعد اسم رو برم درس علامه دارم مامان بابات سوچه مامان بابام میشه نرم نه نتونست کار سر حاله سرم بخور قربونت برم ولی میشه نبودن میشه نبودن تو بخور میخوام سیش سونو بخور اشکال نداره سونو بستنی تمام برو سینه نه دوری ننیمشون خرد نوری نه دوست داری بسونم سیت انشالله بزرگی و بوی درس خونی بعد تو با ما کمک کنی باشه؟
میشه؟ همینجوری مستقیم رو باید برم جلو بعد بپیچم سمت راست. باش. خیلی خوشحالم سید مثلا که دیگه گریون نیستی. او سری که دیمه تو تاریخ خیلی ناراحت و بیام الان که دیمه کلا شاکی و بیام. چطور شناختی؟ و ماشین شناختی؟ سلام. خوبی خاله؟ سلامتی؟ چی کنی؟ قربون سلامت خوبی؟ چی کنی؟ دست بگی قربون دسته. چه خبر؟ خوبی؟ سلامتی؟ قربون سلامتی ممنون. قربون سلامت. ما اصلا او برنجم بیا. چه خبر خوبی؟ سلامتی تو قربون سلامت خوبی؟ بچه تازه دیوم یه روز قبلش بیام سر چارا به پارک بچه زیه بینش به لباس چه پاره پوره کرد. قربونت یه چه حرفیه دست در نکنه. نه قربونت سلامت بوی. قربونت من زاده دست در نکنه. اختیار داری نه وظیفه‌ام بی اون سری دیام هینش کنه. ما هیچ کنه نه آرام پندیر می بطه ها طوری نیست. تشکر قربونت برم سلامت بوی. خواستم یه چیزی هم باید بپرسم خاله. من صادق بانگ دمای نیرم مدرسه. تو رضایت داری که مو برمش مدرسه ثبت نامش کنم که بره مدرسه؟ بله ممنون تو قربون سلامت بوی. مو تنها کاری که به دستم بریای اینه که من صادق برم ثبت نام کنم فقط همین. خیلی ممنون تو قربونت برم سلامت. خیلی ساعت لغوه میرشم دعا کرده خود. دایی بچه مانته تو؟ بله اتفاقا وشم پرسی آنگمونونم از زمانی که تیواز کردم ده نه دام دیوم نه بوم دیوم نونستم. خیلی ممنون قربونت برم سلامت بی ممنون. پیر اجاره ای؟ با پا کوچیک نیست جاتون؟ همین مجبوری؟ شوار روزگاه خدا رو شد بازم یه سخت بالا سرتون خدا رو شد. سلامت قربونت سلامت بی. سلامتی تو بده قربونت سلامت. چرایی خب همین وطن مسلمونه هم یه با دست بخونه هم کار کنه ها؟ هم کاری کنه من وضعیت درستابی نارم. من میرم به دست دایم یه دوری دارم ده او سری که من صادق دیومیتوری ده خیلی دلم سیستو بچل هی زینش لباس مدرسه ایت بکن عزیزم تا اوسی بعدا برمد مدرسه. خب بره او تو عوضشون کن عزیزم. من یه دوری دارم خار میرم و مسیش هم دادگاه رم و ایان تا بینم دوارمه. دعا کن سین که دوارمه بینم. دعا کن که دوارمه دوباره بیاته. یا خدا او خدا خوش سریده انشالله به دعا خیرشان من بترم دوباره بچه من به دست بیار. یا خدا چون خیلی سخته من خیلی زج کشیم باش. حالا خار میرم و اگه یا هونه زنده ای تا ماشین تا بیام تا همی دواره بمد ما هونه زنده ای بیام ده سنم بدخوان فتن بعد نونم چه بکن نه سر چه قضای پزی؟ والا همین یه پیشنیکی داریم دست من همین ایرانی به جای پتی پزون ده همین خمیمه همین بته تایش که هم تیمونه خدا خودم یکم گرفتار رو بیام یعنی دستبالم باز بی سر همین بچه یکم پیل وکیل دامی رو دستبالم بسته بی ولی حتما یه گاز سیتسونم خیلی ممنون یه گاز سیتسونم که ده ازیاد نبویه خبره پیکنیک پر کنید. پیکنیک تپی اول کلمه ای؟
یادت رفت آره. تو نیالاوسی که بردمت مدرسه با همه رمو رو پیکنیک تو رسول میارم باشه؟ بله. باشه نه پس صابونتون هم خوبه؟ بله نه آه بمونه ساز این سازمتون؟ آه. شونو ملت چه بگم میدور زمان ما خونو خیلی گرفتاری پنبه شریقند برنج اینه چه هستید؟ اینه نه این مصالحه خود پیل دوری برای اینه بسونی میوه بسونی قند برنج بسونی و سپیل نه پیچه همونه اونه بیه 4 ماهی پاچی پیدام پاته همین نه بچه نبود همین بچه ریاله تایی پیل دوری چی نیستی این بچه تر کار کنه این ها پانی تر کار کنه این نه اولدی نه ایرو نه چه خاله سر جرم داری؟ پسای چرا چرا هونه مناره پاسای نداری ممون صدامه نه اصلا کنم تسارا ولی نه میکنم تسارا نه خاله گوش به خاله نار به چرا تو خود سکا پای هونه خدا مخمم نارم خاله خدایشی هونه گناه ها داری بچه شد این بسه سوای کار کنه چقدر کرایه هونه چقدر؟ خاله ای کرا هونه مدرار بدم چقدر کرایه هونه چقدر؟ بازگاه خدا کن 200 من معاش کردم خدا گناه داره ندارم پس دارم دوری پچت نوری دوری قند برسیدم اینه نمو آوردم خالص این نه حالا مثال پایینی چرا میگوه ها بگو ها بله بیا یه فعلا 4 برجش بسون فعلا هیچی نگه با خدا گناه داره خاله پایینی سی 4 گرتی بیا یه خیلی اینی کنه طوری نیست زیبا هر وقت این بی بخون بگو به بنده خدا با یه بچه سوا خودم خیلی این آتوال چه من نارم من خاله نارم پا کل بیارم این خرجی نبدم نه پیل برقی ده نه پیل او ده نه پیل اینی ده بیا اینه نه بردستی پیل او برقت پیل او برق هم ببینش نیه که پا گناه خاله داره مثل مون بچه بدبخت مدرسه نیره حداقل ما دست هم نو خمونه بگیری خود سیل مکن پچت خاله ته دالیو یه بار بچه نبویم فهمت ما نوریم خب هم نوریم خدوری همه ما پس دیکنی خدا عجبا چیزی نه شریبی که باید زندگی کنی؟ همین سنام میکنه همون نیستم شونه سمی غلیشه خدا نونو چی بگم بل تا یکم کارل من راست ریس کنم و بترم برم تون تخوام زندگی کنی خیلی ممنون قربون سلامت بی ساعت چنده؟ تا ما بچه مردانم بارم مدرسه کیفت کنه نه؟ من کماده؟ برای کیفت بیا؟ چیز طبیعت بوده باشه عزیزم خب خاله کار نوری؟ خیلی باید چوزم تو بیا قربونت برم کار نوری؟ قربونت برم سلام دست نگی بوست کن قربونت برم ما کاری برام ثبت نامشو کنم؟ قربونت حالا حالا اوسی شماره من دام همین کارگی یه وقتی روزام تو بی هزنگم زه خب؟ خیلی ممنون تو باید داشتم صادق همین زینه همیشه یه اذیتونو کنن؟ همیشه همین کارش همین من نمیرم مدرسه میرم کار اصلا دوربا بزنم؟ چقدر دیرومه؟ مدیر
بیر مدرسهش قبول نی که 2 ماه از درسش عقب هست ولی صرفا چون درسش خوبیه قبول که به درو میگو اگر خود تعهد دیدید این درسل باش کار بکنید تا برسه به ما اجازه ایدم که قاسم مدرسه انده در غیر این صورت به ما هیچ مسئولیتی نیپذیریم باید دوم باشه یه تایم بینومسیش درسل عقب افتاده شه باش کاری کنم تا برسه و بچه خدا قد یه سل خوب کنم یه سل و این بند خدای کنم بگم خدایا شکرت مدارم خیلی قشنگ زندگی کنم سن 7 گویند پیدا کنم که بکن بیا ببینم قربون نگاه دخترم من مداده که نباید بذاری تو دهنت عشق مامان بیا تا نقاشی بکشیم دیگه تو داشتی غذا میخوردی نشد نقاشی بکشیم بیا به اینجا به قربونت برم نه تو چایی نه کاری اشکال نداره بیا باش نه بیا نماره بیا مامانی بیا ماما بیا بیا اینم بذار برگذاش ماما بیا گل بکشیم آره ببین گل چش تو ابرو دهن دماغ یک گردو بکش چش تو ابرو بخون چش تو ابرو دماغ دهن یک گردو بیا بگو نگاه چقدر زشت شده مامانو بکش لینا مامانیو بکش سعی تلاش تو بکن هر چیزی که تو ذهنته رو برگه بکش نقاشی کن خطی کن آفرین این از مامان جوریه؟ مامان که جوریه؟ خوشگله لینا خیلی بیا خوشگله رنگ بکنیم دین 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 ماما من یه دایره بگو این چیه بگو دایره این مثلثه بگو مثلث آفرین این اسمش چی بود؟ دایره بیا دایره بگو دایره این اسمش چیه؟ مثلث بگو دایره مثلث مامانی کدومش دایره دست بزن روش رنگش کن دایره رو رنگ کن برام خطش کن دایره رو نه فقط دایره رو ببین مامان بیا اینجا من یه دونه دایره میکشم بگو خب یه دونه دایره میکشم یه دونه مثلث میکشم خب اینو بده به من بنفشه بگی تو دسته ماما کدومش دایره بود دست بزن روش لیلا بلدی کدوم دایره؟ آره دخترم باهوشه کدومش دایره بود؟ این اسمش چیه؟ دایره بگو دایره آفرین خب الان میخوایم با کمک بیا ماما اینجا بشی میخوام با کمک دخترم دایره رو رنگ کنم بگیر اینو آفرین نه قشنگ بگیرش رو دستی آفرین دایره رنگ میشود رنگ دایره رنگش کن تو حالا خودت بکش نه دایره رو رنگ کن مثلث رنگ کرده؟ آفرین میتونی پررنگ ترش کنی مامان؟ پررنگ ترش کن؟ آره نه باید بشکن اینجا رو رنگ کن مثلث رو رنگ کن ماما میخوام اینم بهت یاد بدم اینم میشه کجا بود؟ این میشه مستطیل این میشه مربع دایره مثلث مستطیل مربع
الان میخوام اینا رو رنگ کنی. رنگشون کن. اینو رنگ کن. داخلش فقط خود داخلی رو رنگ کن. از خط نزنی بیر. آفرین. آفرین. مامان دوست داری بریم خونه خاله فرشته؟ من میخوام برم قالی ببافم. تو با هم میای یا میخوای بمونی پیش مامان جون؟ نه چی؟ میری؟ میای با هم؟ وایسیم پلو مامان جون. پاشو تا بریم. پاشو تا رنگاتو جمع کنین. دفترتو جمع کن. آفرین. خب رنگاتو بذار تو این لیوان خودت. یکی دونه دونه بشمار. بگو 1. لیوانم میخوای ببری؟ لیوانم ببری. جمعشون کن رنگاتو. زمین بعد بیان آقاشیم اینجا باید همیشه ماما مرتب کنی وسیله هاتو باشه؟ بده دفترتو. یه رنگ دیگه اینجا مونده بود. اینم اینجا 1 2. میخوای کدومشو برات بخونم امشب خونمون؟ ها؟ 1 2 4. بریم؟ میخوای برات مرتبشون کنم؟ که بتونی برشون بری؟ چشم. این ملکه برفی. این پری دریایی. اینا رو هم که شکلا رو میخوام بهت یاد بدم. اینم زشت و زیباست. این بچه رسا تو باید بچه گربه باشی. اینم دفتر نقاشی دخترم. اینم رنگای دخترم. میخوای با خودتو بیاریشون یا میخوای بذارشون هم اینجا؟ باش. میگم که آره خرابشون که خرابشون نکنه تا دخترم برمیاد.